توهین به مقدسات اهل سنت در این کشور تا کی قرار انجام بشه؟ بی‌حرمتی به ناموس پیغمبر، به صحابه رسول الله کی قرار متوقف بشه در یک کشور اسلامی؟ برادران عزیز، چرا باید صدا و سیمایی که از پول این مملکت، از مالیات این مملکت، از پول نفت این مملکت استفاده میکنه اجازه داشته باشه بر وحدت این مملکت تیشه به ریشه این وحدت بزنه؟ چرا باید به مقدسات اهل سنت و بیش از 1,400,000,000 مسلمان جهان توهین بشه؟ قرآن داره میگه النبی اولی بالمؤمنین من انفسهم و ازواجه امهاتهم. همسر پیغمبر مادر مؤمنانه. چرا باید صدا و سیما به مادر مؤمنان بی‌حرمتی کنه؟ قرآن میگه رضی الله عنهم و رضوا عنه. از صحابه‌ای که خدا اعلام رضایت کرده چرا شما دارین فحاشی میکنین به صحابه؟ متشکر. صدا و سیما تحت نظر رهبری است. از مقام معظم